همه ما وقتی بچه‌ایم یه تصویر کامل و بی‌نقص از بزرگسالیمون داریم. هممون توی نوجوانی دوستای زیادی پیدا می‌کنیم و مهارت‌های زیادی یاد می‌گیریم. توی 18 سالگی میریم دانشگاه و رشته‌ای که دوست داریم رو می‌خونیم. از 23 سالگی توی حرفه‌ای که واقعاً استعداد داریم وارد بازار کار میشیم و از 25 تا 30 سالگی با آدمای جدیدی آشنا میشیم و بالاخره آدم مناسب رو پیدا می‌کنیم و ازدواج می‌کنیم. 30 تا 40 سالگی بچه دار میشیم و با خانواده جدیدمون چیزای هیجان انگیزی رو تجربه میکنیم و تا اون موقع احتمالاً یه ماشین و یه خونه خیلی خوب دست و پا کردیم و بقیه عمرمون رو در آسایش و آرامش زندگی میکنیم. شاید جزئیات این تصورات خیلی با هم متفاوت باشه، اما چیزی که توی تصور هممون مشترکه بی‌نقص بودنشه. حالا بیایم برگردیم به بزرگسالی. به جایی که الان هستیم، آیا اون تصویر کامل و بی‌نقص کودکی به واقعیت تبدیل شده؟ آیا هممون نوجوانی خوبی رو پشت سر گذاشتیم؟ یا رفتیم دانشگاه و رشته‌ای که می‌خواستیم رو خوندیم؟ یا شغلی که دلمون می‌خواست رو به دست آوردیم؟ یا از لحاظ مالی همون جایی هستیم که قرار بود باشیم؟ بذارید حدس بزنم. جواب بیشترتون به این سوال نه هست. زندگی بیشترمون بر اساس چیزی که می‌خواستیم و تصورشو می‌کردیم پیش نرفته. خیلی از ما نسبت به سنمون چیزای خیلی سختی رو پشت سر گذاشتیم و خیلیامون برای چیزی بارها تلاش کردیم ولی نتونستیم بهش برسیم و به خاطر همین مدام خودمون رو سرزنش میکنیم. ما حس میکنیم دیگران از ما موفق‌تر و خوشبخت‌ترن و ما یه شکست خورده‌ایم و فقط داریم وقتمون رو تلف میکنیم. ما زندگی دیگران رو یه داستان جذاب و پرهیجان میدونیم و فکر میکنیم از دیگران عقب افتادیم. اما چرا؟ منشأ این احساس عقب موندگی کجاست؟ آیا این احساس واقعیه و ما واقعاً توی زندگی از دیگران عقب موندیم؟ منشأ این احساس رو میشه در دو چیز جستجو کرد. یک، مقایسه خودمون با دیگران. ما مدام خودمون رو با دیگران مقایسه میکنیم، مخصوصاً با همسن و سالمون، بین دوستامون، توی فامیل و حتی توی فضای مجازی. ما این اینستاگرام رو باز میکنیم و افرادی رو میبینیم که همسن خودمونن و یا از ما کوچیکترن، اما سبک زندگیشون با ما زمین تا آسمون فرق داره. اونا چندین زبان رو بلدن حرف بزنن، مهارت‌های زیادی دارن، رفتن دنبال علایقشون و بیزنس خودشون رو دارن و از طریقش درآمد خیلی خوبی کسب میکنن. اونا مستقل زندگی میکنن و بهترین ماشین زیر پاشونه و مدام در حال سفر و خوشگذرونیه. ما اونا رو نمونه کامل یه فرد موفق میدونیم و خودمون رو میبازیم و حس خیلی بدی نسبت به خودمون و زندگیمون پیدا میکنیم. اما ما هیچ وقت چند چیزو در مورد این افراد در نظر نمیگیریم. اولیش اینه که ما فقط موفقیت و لحظه‌های خوب اون فرد رو میبینیم و هیچ وقت نمیتونیم بفهمیم که اون فرد چقدر تلاش کرده و چه سختی‌هایی رو تحمل کرده و چند سال از زندگیش رو صرف اون کار کرده که تونسته به اونجا برسه. دومین نکته اینه که نقطه شروع و موقعیت اجتماعی افراد با هم متفاوته. اگه ما موفقیت رو قله یک کوه فرض کنیم و آدما بخوان از کوه پایه مسیر خودشون رو شروع کنن، بعضی از آدما مسیر خیلی سخت و پرچالشی رو باید بگذرونن و از موانع زیادی باید عبور کنن. برخی توی میانه راه به یه سری میانبر میخورن و مسیر برشون راحت‌تر طی میشه و بعضیا هم از همون اول روی قله کوه به دنیا اومدن. میدونم شاید خیلی مسخره باشه، اما حقیقت داره. خیلی از همون اول روی قله هستن و با استفاده از پول، موقعیت اجتماعی و روابطی که دارن خیلی راحت‌تر از دیگران و با تلاش خیلی کمتری به چیزایی که میخوان میرسن. و ما هم بدون در نظر گرفتن همه اینا از پایین قله بهشون نگاه میکنیم و حسرت زندگیشون رو میخوریم و با خودمون میگیم مگه هر دوی ما 15، 20 یا 30 ساله نیستیم؟ پس چرا اونا اون بالا قرار دارن و ما این پایین؟ سومین چیزی که در نظر نمیگیریم اینه که شاید اصلا مسیر اونا و موفقیت‌هایی که به دست آوردن مناسب مسیر زندگی ما نباشه و راهی که اونا رفتن با راه ما کاملا متفاوت باشه و یا چیزایی که اونا توی این سن به دست آوردن رو ما بعدها قراره به دست بیاریم و شاید هم اصلا قراره چیزهای متفاوت تری رو طبق زمانبندی خاص زندگی خودمون به دست بیاریم. و چهارمین نکته اینه که ما هیچ وقت احساسات واقعی پشت اون تصاویر رو نمیبینیم. ما هیچ وقت ترس‌ها، حسرت‌ها و غم‌های افراد رو توی فضای مجازی نمیبینیم. ما فقط یه ظاهر جذاب از زندگی اون فرد روبرومونه و شاید اون فقط قسمت کوچکی از زندگی اون فرد رو نشون بده.
اصلا شاید اونم پیش خودش فکر کنه که به اندازه کافی موفق نیست و از بقیه عقب مونده و با نشون دادن یه ظاهر جذاب و موفق از خودش میخواد چیزی که درونش میگذره رو مخفی کنه. بعضیا میگن شبکه‌های اجتماعی پر از دروغه، اما من میگم شبکه‌های اجتماعی پر از پنهانکاریه. دومین چیزی که باعث میشه ما احساس کنیم از دیگران عقب افتادیم، فشارهای جامعه است. جامعه همیشه به افراد و به خصوص قشر جوان‌تر فشار زیادی وارد میکنه. همه از ما توقع دارن طبق سری قوانین که خودشون تعیین کردن و با زمانبندی مورد تایید دیگران زندگی کنیم. به موقعش درس بخونیم، به موقع کار کنیم، به موقع ازدواج کنیم و به موقع بچه دار بشیم. توی سنی باید کلی مهارت مختلف یاد گرفته باشیم و مسیر زندگیمون رو پیدا کرده باشیم و همیشه باید بدونیم قرار قدم بعدیمون چی باشه. اما اینا غیر ممکنه. اینا توقعات زیادیه و برای همه کار نمی‌کنه. اینا برای هر کس متفاوته و هر کس خودش تصمیم میگیره که چی برای زندگیش خوبه و زمانبندی هر فرد نسبت به دیگری فرق میکنه. با این وجود اگه هنوزم احساس میکنی که از دیگران عقب موندی و بقیه از تو جلوترن، باید بگم که این احساس چیز عادیه و گاهی به سراغ هممون میاد. اما هر وقت این احساس به سراغت اومد، اینو به خودت یادآوری کن که تو هیچ وقت پشت پرده داستان زندگی دیگران رو نمیدونی. پس دست از مقایسه خودت با اونا بردار، چون داستان تو با داستان دیگران متفاوته و تو زمانبندی زندگی خودت رو داری و گاهی اوقات اوج داستان اولشه، گاهی وسطش شروع به اوج گرفتن میکنه و گاهی آخرشه که خوب تموم میشه. حتی گاهی هم قرار نیست یه داستان اوج بگیره، ولی یه جذابیت همیشگی و نرمال داره که میتونه تو رو تا آخرش میخکوب کنه.